سلام، امیدوارم که حالتون خیلی خوب باشه. امروز اومدم یه کوچولو خودم معرفی کنم و بگم که چه دلیلی داشته که من این پیج رو راه انداختم و هدفم چیه. من مریم هستم. سال 2021 همراه خانواده از ایران مهاجرت کردم و الان در کشور بلژیک زندگی میکنم. خب اصلا چی شد که من تصمیم گرفتم این پیج رو راه بندازم؟ حدوداً 10 ماه پیش من توی تابستون، اوایل تابستونی که گذشت، دچار یه مشکلی شدم و تجربه‌ای نداشتم از این مشکل که چجوری حلش بکنم و نیاز داشتم که کسایی باشن که یه سری تجربه داشته باشن و کمکم بکنن. متاسفانه یا خوشبختانه کسی نبود و من مجبور شدم که خودم کلی تحقیقات بکنم و ببینم که چجوری میتونم این مشکلاتم رو حل بکنم. و اینکه خب وقتی یه سری مطالعات به یه جنبندی میرسه و نتیجه های خوب میده، چه خوبه که آدم با دیگران به اشتراک بذاره، به درد خیلیا بخوره و از این تجربیات بتونن استفاده کنن برای بهبود حال خوبشون. برمیگردیم به تابستون ببینیم مثلا چه اتفاقی برای من افتاد و من چه کارهایی کردم. اوایل تابستون بود که من ساعت 2 عصر نشسته بودم با خانواده، داشتیم صحبت میکردیم که یهو حس کردم که من فشارم داره میاد پایین. سریع دراز کشیدم و همسرم گفتم که یه لیوان آب برای من بیار. من چون سابقه افت فشار داشتم فهمیدم که خب باید دراز بکشم، یه چیز شیرین بخورم و یه آبی بخورم، یه آبی به صورتم بزنم تا این فشارم بیاد بالا و من نرمال بشه بدنم. ولی دیدم فایده نداره. من همون کارایی که همیشه انجام میدادم برای افت فشار انجام دادم و دیدم که مثمر ثمر نیست و حالم داره هی بدتر میشه. دچار تاربینی شده بودم و به جایی رسیده بود که من اصلا هیچ کنترلی روی بدنم نداشتم و همینجور داشتم انگار تموم می شدم. ضربان قلب خیلی بالا که اصلا اولین بار بود و سابقه نداشت و برای من خیلی عجیب بود. بدنم مثل یه تیکه یخ شده بود، کاملا یه یخی که یه قالب یخ رو در نظر بگیرید که توی آفتاب بهش میخوره و همینجور داره آب میشه و من عرق میکردم به همون شدت، انگار که یه کسی روی من آب ریخته بود. خیلی شدید بود این علائم و اینکه من دیگه یواش یواش اراده دست و پامو داشتم از دست میدادم و حس میکردم که دیگه دارم میمیرم. بعد از 10 دقیقه شایدم حالا کمتر بیشترش، چون انقدر تو بحران بودیم اون لحظه کل خانواده، تصمیم گرفت که به اورژانس زنگ بزنه چون دیگه کاری از دستمون بر نمی اومد و باید مشخص میشد که من چه مشکلی دارم. همسرم زنگ زد اورژانس و اورژانس سریع خودش رو رسون، چک کرد منو و من تعادل نشستن نداشتم هنوز. یکم کم رنگ شده بود البته اون علائم تا اورژانس بیاد، ولی خب همچنان من بدنم لخت بود، نمیتونستم بشینم و اینکه تپش قلبم همچنان خیلی بالا بود. دیگه من رو که چک کردن گفتن که باید مشخص بشه که چه علتی داشته که اینجوری شده و هنوز این خانم خوب نشده، تپش قلبش خیلی بالاه و باید یه چکاپ بشه. دیگه منو با آمبولانس بردن بیمارستان و حدوداً 2-3 ساعت من اونجا معطل شدم، زیر دستگاه بودم، تمام بدنم در حال چک کردم و البته خانواده‌ام هم کنارم بودن. از من خون گرفتن و خونم رو آنالیز کردن و خوشبختانه بعد از 2-3 ساعت اومدن گفتن که خوشبختانه سکته نبوده، چون دقیقاً علائمش مثل سکته بود و اینا احتمال میدادن که ممکنه سکته قلبی بوده باشه. خوشبختانه گفتن که بدن سالمه، هیچ مشکلی نداری و میتونی مرخص بشی. دیگه من گفتم که خب اگه دوباره حالم بد بشه، گفت دوباره میتونی مراجعه کنی و اینا، ولی از نظر سیستم بدنی هیچ مشکلی نداری. البته اینم بگم که
من کلا کل بدنم رو آنالیز کردن، مثلا من اسکن قلب دادم، قفسه سینه، و دیدن که نه همه چی نرمال، آنزیم ها سر جای خودشه و اینکه هیچ مشکلی در بدنم نیست. من اون شب رو گذروندم، دوباره فرداییش خیلی سبکتر همینجور شد بدنم و من گفتم که خب این بی علت نمیتونه باشه، من باید حتما یه سری اطلاعات از گوگل، حالا منابع دیگه سرچ بکنم، ببینم که اصلا مشکلم چی میتونه باشه و من چه کارهایی میتونم برای خودم بکنم. اصولا سیستم پزشکی حالا اینجایی که ما هستیم و شنیده هایی که حالا از جاهای دیگه اروپا هستن، این که خب خیلی محتاط هستن و طبق همون آزمایش ها که از ما انجام میشه به تشخیصشون رو میدم که مشکلمون چی میتونه باشه. اینجا یه خورده دست و بالشون هم بسته است که حالا بخوان چیز اضافی نگن، مشکلی برای بیمار به وجود نیاد از پیشنهادی که حالا به ما ارائه میدن و اینا. دیگه من گفتم خودم باید برای خودم یه کاری بکنم و هرچی سرچ میکردم به این نتیجه فقط میرسیدم که این پنیک اتک بوده که سراغ من اومده. اولین کاری که کردم گفتم که برم مثلا ریشه یابی کنم، ببینم مثلا ریشه این حمله ها از کجاست و چه چیزی باعث میشه که به این شدت بدن برون ریزی کنه و اینکه به این نتیجه رسیدم خب ما هممون به نوعی از بچگی شاید تروماهای زیادی داشته باشیم که همین تروما باعث میشه که استرس و اضطراب توی زندگیمون باشه و همینجور بزرگ میشه، مخصوصا اونایی که مهاجرت میکنن یه سری چالش هایی براشون به وجود میاد و دچار یه بحران روحی خاصی میشن که من از این قضیه مستثنا نبودم. و توضیح که دکتر به من داد گفتش که شما یه حبابی رو در نظر بگیرین که توی بدن هست و یه حجم خاصی داره و شما این رو از استرس و اضطراب و تروما و نمیدونم حالا هر چیزی که هر چالشی که توی زندگیتون به وجود میاد، هی این داره پر میشه، هی پرش میکنیم و خالیش نمیکنیم یه جورایی با حالا یه چیزایی که ملزومه تا این حجمش پر نشه و این به یه جایی میرسه که در بدن منفجر میشه و تمام بدنتون، اعصاب بدنتون رو درگیر میکنه و همچین واکنشی بدن نشون میده. البته گفتش که این یکی از واکنش های اعصابه و خدایی نکرده تو بعضی سکته اتفاق میفته و بیماری های خیلی خاص که خب خیلی خطرناکه دیگه. و اگه بخوام از همون روزهایی که شروع پنیک بود بگم، من بعد از اینکه اون حمله خیلی عجیب و وحشتناک که حس مرگ به من داده بود به من دست داد، بعدش برون‌ریزی خیلی عجیب و غریبی داشتم و اینکه اصلا به حدی رسیده بود که دیگه سیگنال درست به بدنم نمیداد مغزم و تمام جسم من درگیر شده بود و حالا اون پنیک های یهویی که بعدش سراغم می اومد به فاصله خیلی خیلی نزدیک و اینکه من بدنم یه جوره انگار متلاشی شده بود و من برون‌ریزی خیلی وحشتناکی داشتم و دیگه تبدیل شده بود به مداوم این علائم‌ها، مثل تپش قلب اصلا استوب نمیشد. یعنی باور نمی‌کنی من تپش قلبم انقدر بالا بود فکر می‌کردم الان استوب کنه. یعنی اینو که میگم حدوداً 2 ماه طول کشید و من بعد از 2 ماه دیگه به بیچارگی افتاده بودم و فقط میخواستم یه جایی رو چنگ بزنم، یکی کنارم باشه آرومم بکنه و بگه که آقا تو هیچ اتفاقی برای تو نمیفته و تو خوب میشی، فقط خودت باید بخوای و باید اعصابتو آروم بکنی، این کارا رو انجام بده تا دیگه این حمله ها سراغت نیاد و حالت بهتر باشه. دیگه همون روزها بود من جزو یه گروه فرهنگی بودم و کارهای فرهنگی انجام میدادیم اینجا که وقتی
یه موضوعی مطرح شد که من گفتم مثلا من این شرایط رو دارم و فعلا نمیتونم همکاری کنم، که خدا رو شکر یکی از این خانوم‌ها که همچین تجربه‌ای داشت اومد به من پیام داد و گفت من کمکت میکنم که از این حالت در بیای و منو با سیستم درست مدیتیشن آشنا کرد. پاکسازی چاکراها رو انجام دادم. خیلی از این کارهایی که حالا مربوط به آرامش اعصاب هست و من با ایشون یاد گرفتم. واقعا مدیون ایشون هستم و من رفته رفته حالم خیلی بهتر شد و اونایی که این مشکل رو دارن، حمله های عصبی دارن، میدونن که این یه چیزی نیستش که یه شب خوب بشه و ما باید تلاش بکنیم برای حال خوبمون و اینکه دیگه یه جورایی زندگیمون درگیر این میشه، شاید بالاجبار، من میگم توفیق اجباری، که سالم زندگی بکنیم و چه کارهایی رو باید بکنیم که دیگه دچار این مشکلات کمتر بشیم. که من اینا رفته رفته شروع کردم. نمیگم حال من 100% خوب شد، یه موقعی حمله‌های دوباره پنیک داشتم و بازم هر کدومش به نوعی سختی خودش رو داشت، ولی خب دیگه یاد گرفته بودم چه کار باید بکنم، چه چالش میتونم برای خودم بذارم که حال خودم رو بهتر بکنم تا از این قضیه یکم فاصله بگیرم. من همچنان دارم تلاش میکنم اینکه حالم خوب باشه و اینکه یه کارهایی در کنارش انجام میدم که رفته رفته تو این پیج میذارم. گفتم که این پیج رو بزنم تمام تجربیاتم و تمام کمک‌هایی که حالا میتونم از دستم بر بیاد برای دوستای عزیزم انجام بدم و اینکه اینم بگم که من اصلا نه روانشناسم نه روانپزشکم و نه تخصص خاصی تو این زمینه دارم، فقط از تجربیات خودم قراره اینجا بگم که بلکه حال شما هم خوب بشه، اون کارها رو انجام بدین و اینکه امیدوارم که واقعا هیچکی مریض نباشه. مریضی خیلی وحشتناکه، چه جسمیش باشه چه روحیش باشه. اینم اضافه بکنم که من از اون موقع که همچین مشکلی برای من به وجود اومد، من از اون روز تحت نظر روانپزشک هستم و اینکه دارو استفاده میکنم، حالا نه داروی زیادی که حال من خوب باشه و اینکه حالا بعد از این چندین ماه که میگذره با دکترم که صحبت کردم یه خورده داریم داروها رو کم میکنیم که حالا من به یه زندگی عادی با کارهایی که خودم برای خودم انجام میدم و مواظبتی که از خودم میکنم دیگه نیازی به دارو نباشه. فقط خودمون میتونیم به خودمون کمک کنیم و این رو بدونید که ما حالا یه نفر هستیم، خودمون در اولویت خودمون هستیم. من خیلی به این اعتقاد دارم، ولی این رو بدونین که حالا جز خودمون عزیزانی اطرافیان ما هستن که نیاز دارن که با سلامتیمون خوشحالشون کنیم. ما مسئولیت داریم، یکی مثل من که مادر هست بالاخره فرزند دارم و باید سلامت باشم برای اون تا بتونم مادر خوبی باشم، کیفیت زندگی خودم رو بالا ببرم، یعنی کیفیت زندگی فرزندم رو بالا بردم. پس تلاش میکنیم برای خودمون. یک بار دنیا میایم و اینکه برای همون یک بارم تلاش کنیم که روزهای خوبی رو بگذرونیم. من اینجا از تجربیاتم میگم، از حالا سالم خوری هایی که انجام میدم و حالا به چالش هایی که میخورم، حتی که بتونم حالا یه موقع هایی از شما کمک بگیرم و اینکه حالا میگذرونیم دیگه. امیدوارم که همه چی خوب پیش بره و من بتونم در خدمتون باشم، ویدیوهای خیلی مفید براتون تهیه کنم. حتما این پیج رو سابسکرایب بکنید، اگه میتونی برای دوستانتون بفرستین، بلکه شاید به درد یه نفر بخوره که استفاده بکنه. در کنار هم کلی چیزای خوب یاد میگیریم و اینکه مواظب خودتون خیلی خیلی باشین. بازم میبینمتون.